سلام عزیزای دلم، خیلی خوش اومدین به لایو آموزشی ما. آموزش خوبی آموزش اقتصادی داریم با استادان با ما همراه باشید. سلام به همه عزیزان. بچه این پیجی که ما زدیم این اولین پست ما هستش، یعنی از پیج دوممون که تازه زدیم و شما از فالوورای جدید ما هستین. تصمیم گرفتیم که توی این پیجمون فقط مطالب آموزشی بذاریم. اینه که اگه این پیج ما رو دنبال بکنیم براتون یک عالم نکات آموزشی رو هر روز بهتون آموزش میدیم. امروز هم قراره کانتور خشک رو بهتون آموزش بدیم. البته یه خورده صبر میکنیم که همه بیان بعد شروع کنیم. اول از آبرسان شروع کردم، آبرسان کلینیک مخصوص پوستای خشک. لایو امروزمون هم پرسش و پاسخه. هر سوالی در رابطه با پوست دارین میتونین بپرسین. حالا چه مراحل کاره، چه از برندها خواستین سوال بکنین، خلاصه اینکه در مورد پوست سوال کنین. خب آبرسان رو به کل صورت میزنیم. بچه‌ها میخوام پوست امروز رو با یه کرم پودری که از نظر اقتصادی براتون به صرفه باشه پوست رو براتون کانتور کنیم. من امروز میخوام از اورئال و فورور استفاده بکنم. ترکیب این دوتا، هم اورئال یه کاور نسبی داره هم فورور، وقتی با هم ترکیب میشه تقریبا کاور خوبی به پوست میده. شما هم میتونید برای پوستای چرب هم برای پوستای خشک از این استفاده بکنید. منتها زیرساز پوست رو مناسب پوست مشتریتون بزنین که پوست رو متعادل بکنین چربی و خشکیشو، بعد بیاین از کرم پودر استفاده بکنین. عزیزم از آبرسان کلینیک استفاده کردم مخصوص پوستای خشک. استاد پرسیدن برای پوست خشک میشه قطره اینگلوت داخل کرم معمولا قطره اینگلوت رو برای اینکه کاور برای موندگاری بالا میریزن توی کرم پودر، ولی تأثیری تو کاورش نداره. ولی بهتره قطره اینگلوتتون رو نگه دارین، فقط برای خط چشماتون که خشک میشه استفاده کنین. خیلی تأثیر زیادی برای کرم پودرتون نداره قطره اینگلوت. قطره هایی که میتونه کاور کرم پودر رو ببره بالا فراروسیه یا ابسولوتا، کلا از اینا میتونین استفاده بکنین برای اینکه کاور بره بالا. ببینین هم از برند خود ابسولوت میتونین استفاده کنین، هم فراروسی این قطره ها رو داره. اینو میتونین داخل کرم پودرتون برسین که کاور بره بالا. بگن قطره اینگلوت خیلی کارایی نداره. اینم خود برند فراروسی. بچه‌ها مدل پوست خشک بود که از آبرسان کلینیک مخصوص پوستای خشک استفاده شد. الانم که اورئالو ما اومدیم با کرم پودر فورور ترکیب کردیم. یه تست میکنیم ببینیم که برای رنگ پوستش خوبه یا نه. ببین همیشه این گوشه صورت تست بکنین. اگه کم رنگ یا مثلا احتیاج بود که پر رنگش بکنین، اون موقع میایین تو صفحه کرم پودرتون رنگش رو درست میکنین. بعد میای یه دست کل پوست رو میزنین. برای کاور نه، برای خشکی. برای خشکی پوستم نه، کاری نمیکنه اصلا. شما از همین آبرسانای کلینیک اگه داشته باشین، یکیش مخصوص پوستای چربه، یکیش مخصوص پوستای خشکه، میتونین از اینا استفاده بکنین. یا اگر که یکی پوستش خیلی خشک بود، از اویل های آرایشی استفاده بکنین.
همه برندها دارن، میتونین قبلش به پوست بزنین، اون خشکی پوست رو بگیرین. البته اگر خیلی خشک بود، اگر که نرمال بود که اصلا نیازی نیست از اویل استفاده بکنین، میتونین از همین آبرسانای معمولی استفاده کنین. ببینید شماره کرم پودر فورور 206 اورالمون متاسفانه رو درش بوده، شمارش کنده شده. ولی شما کرم پودراتون رو همیشه بر این مبنا انتخاب کنین یه دونه تیره داشته باشین تو کرم پودراتون، یه دونه هم روشن. این دوتا رو با هم ترکیب کنین میتونین انواع پوست و رنگش رو در واقع رنگ سازی بکنین. اینه که دوتا رنگ خیلی مهمه که حتما داشته باشین. سفید برای اونا که خیلی سفیدن و یه دونه بژ داشته باشین یا اگه کسی پوستش سبز بود از اون استفاده بکنین. دیگه بقیه پوستا هم میشه تقریبا بین همین سفید و تیره که میتونی ترکیب کنین اینا رو با هم دیگه. بچه سعی کنین کرم پودرتون رو که میزنین خیلی سریع بزنین، چون وقتی خشک بشه فیدش خیلی سخت میشه. بعد که زدین میایم با بلندر مرطوب کرم پودر رو سر جای خودش فید میکنیم. ببینین اصلا حالتی که بخواین کشش بدین به پوست و رفت و برگشت باشه رو پوست نباید کار بکنین، چون کرم پودر رو حرکت میدین. این باعث میشه که هم کاور کرم پودر میاد پایین، همینم که یه حالت ماسیدگی به پوست میده. ببینید هر دو مال یه کارخونه است، هم کارکتر هم فورور مال از یه برنده در واقع. هر دوتاش هم خیلی خوبه، چون من از هر دوش استفاده میکنم، خیلی خوبه. اینم که بهتون نشون دادم محصول جدیدش بود از فورور، چون فورور مخصوص پوست خشک داره، مخصوص پوست چرب داره، ولی اینی که بهتون معرفی کردم مخصوص انواع پوسته. کاورش هم بالاتر از اون مدل قبلیه. بچه صدا ببینید واضح هست، میکروفون ما کار میکنه؟ اگه صدا ضعیفه بگیم. سلام به دوستای جدید، آخر لایف با ما همراه باشید. نوشتن که فیکس شنل بهتره یا لورامرس؟ ببینید هر دو برندن، از برندهای خیلی قوی هستن، هر دو خیلی عالیان. ببینید چیزایی که برندن همه کیفیتاشون خوبه. بعضی از چیزا رو منتها ما میتونیم جایگزین بکنیم، بعضی از چیزا رو بهتر از اصلش استفاده بکنیم. حالا اگه جایگزین خواستی بکنیم، هم کلا شنل خیلی عالیه، هم لورامرسی. منتها اگر که خواستین یه چیزی اقتصادی هم باشه، میتونین از برند فورور، کارکتر و یا بنای استفاده بکنید. ولی کلا همه برندها پودر بیکشون خوبه، هم هدا خوبه، هم لورامرسی، شنل، مک، کلا برندها کیفیتش خوبه. ببین همه جای پوست رو یه دور میزنی و نازک. اگر پوست مشتری خیلی احتیاج به کاور داشت، بازم سعی کنی سبک بزنی. یه دور رو میزنی کامل همه جاشو بلند میکنین. اگر نیاز داشت سری دوم دیگه با براشتون نمیزنین، با خود بلندر دقیقاً نقاطی که مثلا احتیاج داره که کاورش بره بالا. فرض کنید که یه دور زدین، روی گونه ها میبینین هنوز کاور نشده، دقیقاً رو نقطه مورد نظرتون میایین دوباره کرم پودر میزنین. چون هرچی کرم پودر رو غلیظ‌تر بزنین، انباشتگی کرم پودر بالا میره و احتمال ماسیدگیش هم میره بالا. اینه که اگر نیاز نیست خیلی کاور پوست رو ببریم بالا، هم کرم پودر رو سعی کنین نازک بزنین و خیلی هم بلند کنین. کلا برای بلند کردنش زیاد وقت بذارین. درسته که توی هر مرحله پوست باید خشک بشه، مثل بعد از آبرسان، بعد پراینر و بعد کرم؟ یعنی مکسی که بینشون میکنین منظورشونه. ببین اگه منظورتون اینه، ما الان آبرسان رو زدیم، ماساژ دادیم، دیگه کافیه، میریم شروع میکنیم کرم پودر رو میزنیم، دیگه مکس نمیکنیم. بعد کرم پودرم که الان میبینید دیگه بلافاصله بعد از اینکه با براش زدیم شروع کردیم به بلند کردن. چون اگه بخواین مکس کنین کرم پودر رو بعد بلند کنین، فید نمیشه، چون بلافاصله رو پوست خشک میشه. پرسیدن کانسیلرتون فیس کاورش بیشتره یا تا؟ ببین هر دو کاورش خیلی بالاست، ولی
تو فیس اصلا چروک زیر چشم نمیندازه، با اینکه کاور بالایی داره اما یه بافت خیلی نرمی داره. تارت هم پوششش خیلی بالاست ولی یه مقدار کانسیلر خشکیه زیر چشم، برای کسایی که چروک دارن یه خورده خط میندازه. به نظر من اگر بین تارت و تو فیس میخواین یکیشو انتخاب کنین حتما تو فیس رو بگیرین. عزیزم پست لایف سیو میشه و دوباره میتونیم فالوتون رو نگاه کنید از اول و سوالاتتون رو بگیرین. صدای شما نمیاد؟ نارس کدوم شماره پرکار بوده که باعث استیلاد ترکیب کنید؟ ببینین بچه ها، اول از اینکه اگر کرم پودری که دارین میزنین مثلا خود استیلاده رو به تنهایی دارین میزنین، اگر که رنگش خوبه اصلا نیازی نیست شما بیاین با یک کرم پودر دیگه ترکیب کنین. ما زمانی دوتا کرم پودر رو با هم دیگه ترکیب میکنیم که یکیش کاورش کمه. اول از اینکه نارس اگر از این مدل شیشه ایش بخواین استفاده بکنین، بزنین بهتون نشون بدم. این مدل نارس خودش کاورش خیلی سبکه و مخصوص پوستای خشکم هست. این به تنهایی کاور زیادی به پوست نمیده، شما مجبورین که اینو بیاین با یک کرم پودری که کاورش بالاتره ترکیب بکنین. ولی مثلا اگر که میاین از این مدل نارس استفاده میکنین که خودش یک کرم پودری کاورش بالاست و مخصوص پوستای چربه، این دیگه احتیاج به ترکیب نداره چون خودش کاور داره. اینه که اگر کرم پودری که استفاده میکنه خودش به تنهایی کاورش خوبه اصلا ترکیبش نکنید. فقط برای رنگسازی ما میایم دوتا کرم پودر رو با هم دیگه ترکیب میکنیم اگر کاورش توی یه سطح باشه. اینه که نیازی نداره حتما بیاین استیلاده رو با یه چیز دیگه ترکیب بکنید، مگر اینکه بخواین رنگش رو کم رنگ یا پر رنگ بکنید که در کنارش از یه برند دیگه استفاده میکنید برای روشنی و تیرگی. بعد از اینکه اومدیم پوست رو کامل بلند کردیم میریم سراغ کانسیلر. خب ببینید کانسیلر رو سعی کنین که از روی گونه شروع کنین، مستقیم زیر چشم نزنین که لای خطوط چشم نره. ببینید روی گونه یه ذره با چشم فاصله میدین. اصلا فرقی نمیکنه که شما کانسیلر رو به چه شکلی بزنین. بعضیا میگن مثلا اینجا رو خط بندازین بعد اینجا، این باعث لیفت میشه. ببینید همه اینا بلند میشه و روی گونه روشن میشه. هیچ فرقی نمیکنه شما اینو چه مدلی کانسیلرتون رو بزنین. اینه که چون این سوال خیلی هست که کانسیلر رو چه شکلی بزنیم صورت لیفت میشه. هیچ فرقی نمیکنه چون ببینید تمام اینا الان بلند میشه سر جای خودش و اصلا مشخص نیست که شما چه شکلی زدید. برای اینکه زیر چشم چروک نشه میایم کانسیلر رو روی خودش اول بلند میکنیم، حجم اضافه کانسیلر رو میگیریم، بعد کم کم کانسیلر رو میبریم زیر چشم. یعنی وقتی مطمئن شدیم که حجم زیادی از کانسیلر رو بلند کردیم روی گونه، چون اگه مستقیم این حجم رو ببریم زیر چشم قطعا میره لای چروک چشم. تا این انتها هم روشن میکنیم. ببینید تا شقیقه ها، همین باعث میشه که صورت حالت لیفت به خودش بگیره، خطای دید میده وقتی شما این روشنی رو تا اینجا میارید. بچه کانسیلری که برای زیر چشم استفاده میکنین حتما باید 2 درجه از کرم پودرتون روشن تر باشه که بتونه توی کانتور زاویه سازی ایجاد بکنه، چون اگه هم رنگ پوست باشه کانتورتون خیلی جواب نمیده. بعد شما این تضاد رنگ رو بدین جان. این لایت سنده، پرکاربردترین شماره که کانسیلر تارته. بچه اگه خواستین جایگزینه اینم که از نظر اقتصادی خب این خیلی به صرفه نیست، اگر خواستین یه چیز جایگزین باشه و مناسب باشه به نسبت قیمتش میتونین از فورور استفاده کنین. هم فورور الان این مدل جدیدش این شکلی زده، قدیمیاش هم که فکر کنم همتون میشناسین دیگه به این شکله. کیفیت خیلی بالایی داره، یه بافت نرم و خوبی هم داره. خب میایم کانسیلر رو پس زیر چشم قشنگ فیدش میکنیم.
روی بینی رو میزنیم خیلی کم. بچه کلا این نقطه رو، چون جایی که کلا هم براق میشه و احتمال ماسیدگی و چرب شدنش خیلی زیاده، شما این نقاط رو سعی کنید کمتر کانسیلر بزنید. یعنی روی پیشونی رو حتی الامکان با کانسیلر خیلی روشن نکنید. ته بلندرتون هرچی که مون روی چونه میزنید و روی پیشونی. برای کسایی که پوستشون چربه، چون وقتی حجم زیادی از کانسیلر رو روی بینی میزنید بعد میکشین روی پیشونی، از این طرف هم رو چونه، خب این نقطه مثلثی خیلی زود چرب و براق میشه و ماسیده میشه. شما هرچی کمتر کانسیلر بزنین بهتر. گفتن که فورور 52 چه شماره‌ای بود؟ ببینید فورور 52 شماره 2ش خیلی خوش رنگه. یه توناژ شماره 1ش ببخشید. یه توناژ نخودی خوبی داره. حتما هم سعی کنید برای پوستایی که سبزن از توناژ نخودی استفاده بکنید که زیر چشم و کبودیشو بتونه بگیره. از رنگای سفید فقط برای سفید پوستا استفاده کنید. اگه کسی تیرگی داره سعی کنید از توناژ نخودی استفاده. بعد از اینکه این روشنیامون رو ایجاد کردیم، فیدش کردیم، حالا میریم سراغ فیکس کردن پوست. بچه برای کانتور چرب تو این مرحله ما میریم کانتور چرب رو میزنیم. ولی امروز چون میخوایم کانتور خشک بهتون آموزش بدم، بعد از اینکه کرم پودر رو زدیم، کانسیلر رو زدیم، یعنی روشنیامون رو انداختیم، میریم صورت و کلش رو با پودر بیک فیکسش میکنیم. بچه تفاوت بین پودر بیک و پودر فیکس توی رنگشه. هر دو برای فیکس کردن پوست به کار میره. بذار بدیم من اینو بیارم. منتها بعضی از پودر بیکا چون خواستم بگم الان من گم شد رفتم این پودر بیکر رو بیارم. ببینید برای پوست از پودر بیک بیرنگ باید استفاده بکنیم که کرم پودرمون رو تغییر رنگ نده. تفاوت پودر بیک و پودر فیکس فقط توی رنگشه، وگرنه هر دو برای خشک کردن پوست به کار میره. ولی شما اگه بیاین از پودر فیکس استفاده بکنین، چون رنگیه میاد کرم پودر شما رو تغییر رنگ میده، برای همین بهتر از پودر بیک بیرنگ استفاده بکنین. حالا برندهایی که میتونین استفاده کنین جایگزین برندهای گرون قیمت، میتونین از فورور، کارکتر و از فلورمار استفاده کنین. اینی که من الان دارم استفاده میکنم در حال حاضر لورا مرسی. بعد میایم کل پوست رو با پودر بیک حسابی خشکش میکنیم. قبل از اینکه پودر بیکتون رو بزنین، بالا رو نگاه میکنین، اگر که کانسیلرها جمع شده بود زیر چشم، حتما اونا رو با یه بلندر کوچیک خارج کنین از زیر چشم. ببینین اینجوری چکش بکنین، ببینین هیچ چی لای خطوط چشم نیست. بعداً بیاین پودر بیک رو بزنین. چون اگه همون جوری که کانسیلرها رفته لای چروکا شما بیاین بیکش بکنین، همون جوری چروکدار پوستو در واقع خشکش کردین. تمام خطوط هم مشخص میشه. اینه که قبلش حتما کانسیلرهای اضافه رو در بیارین از زیر چروکا. با آموزش مجازی شما میشه خوب یاد گرفت؟ ببینین بستگی داره. اگر که صفر هستین، مبتدی کامل هستین، یعنی جایی تا آموزش ندیدین، حتما باید یه آموزش حضوری داشته باشید، چون کار رو از نزدیک باید لمس کنین. کرم پودر رو همه مراحل مثلا کار رو از نزدیک ببینید. آموزش مجازی برای کسایی مناسبه که یه مدتی دارن کار میکنن، حالا میخوان یه آرایش جدید یا با برندهای جدید آشنا بشن. اینه که میتونن از کلاس‌های مجازی استفاده بکنن. ولی برای کسی که صفره متوجه نمیشه، چون خیلی کارا رو از نزدیک ندیده. اینه که بهتره یه دوره از نزدیک ببینه، بعد بیاد اشکالاتش رو با کلاس مجازی برطرف. بچه ها داشت سیف شنیدید بعدم بریم. گفتن که بهترین برند تل انگشت خیلی برندش تأثیری نداره بچه ها. این پد فقط کمک میکنه که شما پودر بیکو بزنی، وگرنه خیلی این الان من دارم میزنم کارکتر خیلی هم خوبه. حالا شما میتونید اصلا اینو با براش بزنین. خیلی ها با براش میزنن، این خیلی تأثیری تو کیفیت کارتون نداره. ببینین خیلی ها میان با براش پودر بیکو میزنن، هیچ فرقی نمیکنه. مهم اینه که همه قسمت های صورت که کرم پودر خورده با پودر بیک خشک بشه. حالا چه شما بیاین با پد،
چه با براش هیچ فرقی نمیکنه. منتها برای پوستایی که خیلی چربه بهتر شما با پد کار بکنید که بتونید با فشار دست زیاد ببینید پوستو حسابی مخملی کنید. براش چون یه ذره پودر رو پرتاب میکنه، اینه که بهتره با پد این کار رو انجام بدیم. تمام قسمت ها رو خشک کنید. بعد با یه براش کوچیکتر میایین زیر چشمو یه دستش میکنید. خب بعد میایم شروع میکنیم کانتور. خب اینجا من از کانتور بنفیت میخوام استفاده بکنم. حالا شما از هر برندی میتونین استفاده بکنید. چیزی که خیلی تو کانتور مهمه رنگ کانتورتونه بچه‌ها. تو اونایی که از پالت استفاده میکنین معمولا یکی دو تاش یه رنگ کدر داره. دقت بکنین که کانتوری که رنگش کدر باشه کانتورتون رو در نهایت چرک میکنه. کانتوری هم که بی نهایت روشن باشه یه ذره رنگش به هویجی میزنه و اونم برای پوست مناسب نیست. یه رنگ قهوه‌ای متوسط رو انتخاب بکنید که یه کانتور خوش رنگ بهتون بده. خب میایم شروع میکنیم زیر روشنیامون رو در واقع کانتور تیره رو میزنیم. برای اینکه صورت رو گرد بکنیم از قسمت وسط گوش کانتورمون رو شروع میکنیم به سمت بینی. ببینید دستمون گرده. اگه خواستین صورت رو کشیده بکنین از قسمت بالای گوش به سمت لب کانتور ایجاد میکنیم. ولی الان برای گرد کردن به سمت بینی دستمون رو میگیریم. استخون فکم یه مقدار اینجا رو تیره میکنیم به موازات همین کانتور گونمون. اگه صورت خیلی چاق بود این کانتور رو شما بالاتر بیارید. یعنی فضای کمتری رو روشن بذارید. این تیرگی رو بالاتر میارید. عزیزم اول پوستو خشک کردم بعد برم کانتور پوست رو انجام بدم. رنگ کانتور رو عوض نمی‌کنم. بچه‌ها کانتور یه سوالی که همیشه میپرسن همه میگن کانتور خشک بهتره یا کانتور چرب. ببینید اگه کانتور خشک رو شما بجا و با رنگ جوندار در واقع کانتور بکنین صورت رو همونقدر تغییر میده که بخوایم با کانتور چرب کار بکنیم. ولی اگه یه صورتی خیلی چاق و بزرگ بود برای کوچیک کردنش بهتره که از کانتور چرب استفاده کنین چون عمیق‌تر لاغر میکنه صورت رو. اگه پیشونی بلند بود پیشونی رو هم تیره میکنیم. براش کانتور چه مارکی بچه شما؟ ببینیم فرقی نمیکنه برندش یا شمارش این شکلی باشه. نه خیلی تخت باشه که کانتورتون رو خط بندازه، نه خیلی پخش باشه که وقتی شما دارین کانتور میکنه قسمت زیادی رو تیره بکنه. یه همچین سایزی خیلی خوبه که نه تراکمش خیلی زیاد باشه و نه خیلی کم. بعد بهترین حالت برای اینکه میخواین شما کانتور بکنید اینه که به مشتریتون بگین لبخند وقتی میزنه گونه خودش جاش مشخص میشه. شما دقیقاً اون قسمت رو تیره میکنید. بعد میریم سراغ کانتور بینی. با فشار دست خیلی کم 2 تا خط موازی همو میزنیم. بچه خیلی فشار ندیم که بره توی بافت پوست و در نیاد چون کانتور بینی خیلی تو دیده اینه که هرچی کم رنگ تر باشه بهتر. اگر یه بینی کوتاه بود شما خواستین کشیده بکنین این کانتور رو کشیده تا ابرو میبرین. این خودش باعث میشه که بینی که خودش کوتاهه و بزرگه کوچیک‌تر به نظر بیاد. ولی برعکس اگر یه بینی خودش
کشیده بود، شما سعی کنید این کانتور رو کوتاه فیدش بکنید، یعنی دیگه دستتون رو نکشید تا نزدیکای ابرو. همین قسمت ها تمومش کنید فیدش. بچه حتما سعی کنین که موقع کانتور کردن روبروی آینه کار بکنین که بتونین قرینه در بیارین. اولا مشتری رو هیچ وقت پشت به آینه کار نکنین، تمام مراحل رو بذارین مشتری ببینه که بهتون اطمینان کنه، چون که اگر که اطمینان نکنه هی فکر میکنه که زیر دستتونه، شما دارین مثلا پررنگ کار میکنین، هی ناراحتی که آخر کار چطوری میشه. اما وقتی که حین کار خودشو ببینه با انرژی بهتری زیر دستتون میشینه و خیالش راحت تره. اینه که سعی کنی حتما رو به آینه کار کنی. تو پستای بعدی چون لایومون خیلی طولانی میشه و قطع میشه سر 1 ساعت، اینه که پوست و با سایه رو ما جداگونه آموزش میدیم، قطعا آموزش بعدی رو میذاریم رو سایه بعد. خب بعد از اینکه کانتور کردیم با یه براش دیگه که تمیزه میاین قشنگ کانتوراتون رو بلند میکنید و یه دستش میکنید. اگر یه طرف میبینی کم رنگه پر رنگه یه دستش میکنید. خب حالا میایم توی این مرحله از پنکیک استفاده میکنیم. پنکیک 2 تا کاربرد داره توی این مرحله، هم میاد کاور پوستتون رو میبره بالا و همین که بین تیرگی و روشنی تضاد زیادی ایجاد میشه که کانتور بتونه خودش رو عمیق‌تر نشون بده. پس اگه تا به این مرحله پوست رسیدین، احساس کردین که قسمت‌هایی از پوست مشتریتون کاور نشده، مثلا این قسمت و حالا این قسمت که زیر کانتور تیر است، قسمت‌های روشنیش اگر که دیدین احتیاج به کاور داشت، تو این مرحله میاین از پنکیک استفاده میکنین. وقتی پنکیک رو پوستی که کامل با پودر بیک خشک شده میزنین، اصلا حالت کیکی به پوست نمیده. زمانی پوست ماسیده میشه که شما بیاین پنکیک رو دقیقاً بعد از کرم پودرتون استفاده بکنین، یعنی برق کرم پودر و چربیشو بیاین با پنکیک بگیرین، اون موقع پوستتون حالت کیکی و ماسیده میشه. اینه که باید حتما با پودر بیک چربی اضافهشو بگیرین، بعدا هر چقدر که خواستین میتونین پنکیک بزنین. ببینید الان ما داریم با این ایجاد روشنی، در ضمن این پنکیک هم شماره NC 25 میتونیم ببینید تضاد رنگ ایجاد بکنی که کانتورمون بیشتر مشخص بشه. قسمت های روشنمون رو پنکیک میزنیم. حالا اگه مثلا پیشونی دیدین هنوز کاور نشده پنکیک میزنیم. اگر که دیدین با همون کرم پودری که زدین کاور شده دیگه نیازی نیست بزنیم، ولی این قسمت ها رو سعی کنین حتما بزنین که این تضاد رنگ رو ایجاد بکنین. خب بعد از این مرحله میریم سراغ هایلایتینگ پوست. اینجا من از برند آناستازیا استفاده میکنم، شما میتونید از هر برندی استفاده بکنید. بچه برای پوستایی که سبز هستن سعی کن اصلا از توناژ سفید استفاده نکنید، چون پوست رو توسی میکنه و خاکی رنگ. بیاین از رنگای بژ استفاده بکنید. حالا اگه یکی پوستش روشن بود میتونی یه مقدار از روشن استفاده کنی، ولی برای سبزه ها و اونا که پوستاشون گندمیه سعی کن از رنگ بژ استفاده بکنید. هایلایتر هم بستگی به رنگ آرایشتون داره. اگه مثلا آرایشتون تو توناژ صورتیه میان از هایلایتر صورتی استفاده میکنین، اگر که آرایشتون تو تم آجوری و قهوه‌ایه میان از بژ استفاده میکنین. میایم روی روشنیا، ببینید روی روشنیا با دست سعی کنین، چون براش میاد هایلایتر یه ذره پراکنده میکنه. میاین روی گونه رو قشنگ هایلایت میکنید با دست، چون گرمای دست باعث میشه که پیگمنت چربی هایلایترتون در بیاد و رنگش رو بهتر بکنه. بله عزیزم، صورت رو
خوش کردم بعد کانتور انجام روی چونه هم هایلایتر میزنیم. روی بینی اگر بینی قوس داشت اصلا هایلایتر نزنید. اگر یه بینی نرمال داشت که قوس نداشت یه مقدار خیلی کمی هم هایلایتر میزنید. ولی اگه پوست چرب بود سعی کنید روی بینی رو هایلایتر نزنید، چون چربی این باعث میشه که پوست کلا چربتر و براق‌تر به نظر بیاد. اگرم این قسمت ها دیدین زیر پوستی داره مشتریتون یا چروک داره، هایلایتر رو دیگه تو این قسمت ها نیارید، سعی کنید توی شقیقه تمومش بکنید، چون هایلایتر ایرادای پوست و منفذ باز یا زیر پوستی های برجسته رو کامل مشخص میکنه. بعد از اینکه هایلایتر رو زدیم میریم سراغ رژ گونه‌مون. رژ گونه‌مون هم بر مبنای رنگ آرایشمون انتخاب میکنیم. الان من از رنگ صورتی استفاده میکنم. ببینید اینو دقت بکنین، هایلایتر رو همیشه قبل از رژ گونه بزنین، چون وقتی هایلایتر میزنین یه بخش زیادی رو روی کانتور رو میگیره. ببینید یه دورنگی ایجاد میکنه که این بهتره که با کانتورتون فید بشه در واقع. ولی شما قبل از رژ گونه اگر این هایلایتر رو بزنین، بعدش به این رژ گونه رو بزنین، این مرز رو از بین میبرین. ببینید با فشار دست کم این مرز رو از بین میبرین. پرسیدن کانسیلر تارت میشه برای همه افراد استفاده کنن؟ برای همه میشه، فقط برای کسایی که سنشون بالاست و چروک داره دور چششون بهتر از تارت استفاده نکنید. اگرم فقط تارت رو دارین یا مثلا اون رنگی که میخواین استفاده بکنین فقط توی برند تارت دارین، یه مقدار خیلی کمی با کرم پودرتون ترکیب کنین که بافتش رو سبک‌تر بکنین. رژ گونه مکه، اسمش هم که کلا پاک شده. خواهش میکنم عزیزم. بچه این پیج ما کلا آموزشیه، تمام نکات رو ما بهتون آموزش میدیم. حین آموزش هم هر سوالی داشتین میتونین بپرسین. اینم اسمشو پیدا کردم، بلاش بیبی. بچه برند مک شماره نداره، همشون اسم داره. خب ببینید رژ گونه‌تونم خیلی با فشار دست کم پراکنده و دقیقاً همون شکلی که کانتور کردین رژ گونه رو میزنین. اگر کشیده کانتور کردین که رژ گونه رو کشیده دقیقاً رو کانتور میزنین. اگر صورت رو گرد کانتور کردین که رژ گونه رو دستتون رو گرد میگیرین. خب بچه کار ما تموم شد. اگر سوالی چیزی دارین بپرسین، اگر نه که لایومون رو تموم میکنیم و باهاتون خداحافظی میکنیم. بچه ها لایو سیو میشن. خدا نگهدار. نمیدونم تا حالا من خودم نکردم. همیشه ما باید بزنی بیرون بعد سیوش کنی. تو بلدی؟ چقدر خوب شد. پوست خودش هم تو چیز اینجوری خوب بود. اول کنسلو که قطعا نباید.